چه؟ تو کار و زندگی نداری؟ نمیبینی دارم تمرکز میکنم؟ میخوای ازت شکایت کنم؟ آشنام دارم میزنم پدرتو در میارم. برو تو هم مثل اون احمقای دور و برت یه زنی چیزی بگیر باهاش مشغول باش دیگه. بذار من کار مهممو انجام بدم. چه گیری افتادی؟ اصلا نگران نشین، کاملا درست اومدین. ایشون یکی از نوابغ بزرگ تاریخ بشر بودن که شما باشون ملاقات کردین. دقیقاً در همین حد بی اعصاب میخوام توی این ویدیو راجع به سر آیزاک نیوتن، یکی از بزرگترین فیزیکدانهای تمام اعصار صحبت کنیم. برابوم برابیم. من یه دقیقه برم ببینم این تو مسیر بلایی سر کسی نیاره، زود برگردم. درود به همتون و ماچ به کلتون. رامون هستم با 0 به جای او. اینجا کانال کوانتا ویژنه و همونطور که گفتم ما قراره امروز راجع به نیوتن صحبت کنیم. همه ما شنیدیم که اون سیب تو کلش خورده و اینا. من خودم تو این کانال یه چند باری راجعش صحبت کردم، ولی اون داستان به احتمال خیلی زیاد یه افسانه است و واقعیت نداشته. چیزی که واقعیت داره اینه که نوابغ معمولاً کمیتشون توی یه سری چیزا لنگ میزنن و مخاشون توی زمینه‌های رد میده. بعضیاشون این رد دادنشون آسیبی به کسی نمیزنه، رفتارهای عجیب غریب از خودشون نشون میدن. بعضیاشون هم جامعه گریز و حتی جامعه ستیز میشن. یه سری هم که دیگه توی جامعه ستیزی به حد اعلا میرسن و تبدیل به هیولایی مثل نیوتن میشن. برگردیم به بچگی ایشون. آیزاک یا همون اسحاق خودمون کودکی خیلی استانداردی نداشته. پدر مادرش خیلی متوجه این نبودن. منابع دقیقی در دسترس نیست که از هم جدا شده بودن یا اینکه مثلا با هم زندگی میکردن، دعوا داشتن یا چی. در هر صورت این بچه از همون عنفوان پیش مادر بزرگش زندگی میکرده. داستان واقعی معروفی راجبش هست که خودش توی خاطراتش گفته. یه همشاگردی داشته که خیلی خرخون بوده و درسش خیلی خوب بوده و اینا، همیشه نمره‌های بالا میگرفته. یه بار توی مدرسه این بچه رو مسخره میکنه. اینم همچین درسش خیلی خوب نبوده، دانش آموز متوسطی بوده. از این مسخره شدنه حالش بد میشه، اعصابش به هم میریزه و توی نوشتهش دقیقاً گفته هر جوری شده باید از این انتقام بگیرم. به سبک و سیاق خودمون توی بچگی که میگفتیم بیرون مدرسه وایسا کارت دارن، اینا هم بیرون مدرسه قراری میذارن و نزدیک کلیسای محلشون با هم یه دعوای اساسی میکنن و کله بچه مردمو میکوبه تو دیوار، دماغشو قشنگ میمالونه به دیوار. تازه بعدش میگه به اینم اکتفا نکردم، گفتم توی مدرسه من باید جای اینو حتما بگیرم. میره شروع میکنه خر زدن، درس میخونه و میره شاگرد اول مدرسه میشه و روز آخر با یه لبخند اینجوری یا دیدی هم دماغتو ترکوندم هم جاتو گرفتم. بچه پررو همونجوری خرخونیه رو ادامه میده. میره توی لندن توی دانشگاه آکسفورد. البته اون موقع این دانشگاه‌ها مثل امروز خیلی علمی نبودن، بیشتر فلسفه و الهیات و اینجور چیزا توشون تدریس میشد. نیوتن که از اینجور بحثا خوشش نمی اومده و آدم عملگرایی بوده و خیلی از آزمایش کردن و ور رفتن به چیزهای مختلف خوشش می اومده، همش دنبال یه راه فراری بوده که یه جوری فلنگو ببنده از دانشگاه بیاد بیرون. وقتی توی قرن 17 اون اپیدمی طاعون معروف لندن و کل انگلیسو میگیره، از فرصت استفاده میکنه، پا میشه میره دهات پیش مادر بزرگش دوباره و 18 ماه اونجا میمونه. از تنهاییش استفاده میکنه و چند تا کشف اساسی و بزرگ رو انجام میده، به اضافه یک چند تا ابداع خیلی مهم. یکیشون بسط دو جمله‌ایه که این بالا نوشتم، یکیش حساب دیفرانسیل و انتگراله که بچه‌هایی که ریاضی فیزیک خوندن میدونن چیه. و همین دوتا یه جوری تاریخ مهندسی و علم رو زیر و رو میکنه که میشه گفت تقریبا هر چیزی که ما تو زندگی دور و برمون میبینیم و ازش استفاده میکنیم توشون از این ابداعات استفاده شده. تازه اینا که چیزی نیست، مهمترین کشفیات نیوتن توی فیزیک بوده که اون نیروی گرانش معروفه که بر اساس اون بعداً هواپیما، فضاپیما اختراع شده و بشر تونسته اصلا رؤیای سفر به فضا رو محقق کنه. در مورد کشف گرانش و داستان اون سیبی که خورده تو سرش توی این ویدیویی که معرفی کانال هست یه توضیح مختصری دادم، دوست داشتید میتونین اونو ببینید. یکیش تجزیه نور سفیده که توی منشور اتفاق افتاده و ایشون فهمیده که نور سفید به 7 رنگ مختلف تجزیه میشه. اینکه این نور سفید در اصل ترکیبی از این نورای رنگی، خودش یکی از گزاره‌های اساسی علم اپتیک مدرنه.
الان بر اساس اون میرن عینک میسازن، عملای لیزیک و لازک و اینا انجام میدن. و همینطور یه سری کشفیاتی راجع به مواد، البته نه مواد مخدرات، مواد جامد مایع گاز، که بعداً اینا رو ادامه میده و به یه سری چیزای دیگه ختم میشه که در ادامه میگم. یه نکته خیلی عجیب و مهمی که راجع به این شخصیت وجود داره اینه که کاملا مجرد بوده. یعنی ازدواج نکرده بوده؟ نه، اصلا توی عمرش به یک زن حتی نزدیک هم نشده. آفرین، بادی کاونت مساوی 0. واقعا ما الان باید بریم به این اینفلوئنسرها و کسایی که مثلا توی روابط دوستانه‌شون به بادی کاونتشون مینازن ایشونو معرفی کنیم. اصلا یارو به این چیزا اهمیتی نمیداده. بعد ببین چیکار کرده، تاریخ علمو کلا تکون داده. یه جا ازش میپرسن که بابا تو چطوری مجرد موندی؟ خیلی کار سختیه. میگه راه تجرد این نیست که به جنس مخالف فکر نکنی. انقدر چیزای مهمتر توی زندگی وجود داره که اصلا جایی برای فکر کردن به اون چیزا نمیمونه. یکی از کشفیات خیلی بزرگش همین حساب دیفرانسیل و انتگرال بوده که تقریبا همزمان با نیوتن و حتی چه بسا چند ماهی زودتر از اون یه دانشمند بزرگ دیگه‌ای به اسم لایبنیتس به صورت مستقل و از یه روش دیگه‌ای همین مشتق و انتگرال رو ابداع میکنه. ولی نیوتن می‌خواسته هر جوری که هست اینو به نام خودش بزنه. در نتیجه میره از لایبنیتس شکایت میکنه، به دادگاه میکشونتش. چندین سال این ادامه پیدا میکنه، یه دعوای تلخ و زشتی بینشون شکل میگیره و نهایتاً هم به اسم نیوتن میخوره. تا بیخشو ادامه میداده که هر جوری هست از حلقوم طرف اینو بکشه بیرون. تازه اینه که چیزی نیست. بعد از اون به خاطر موفقیتاش توی دربار انگلیس راه پیدا میکنه و رئیس اداره مسکوکات سلطنتی لندن میشه. حالا این اداره کارش این بوده که به کیفیت پولهایی که اون موقع ضرب میشده نظارت داشته باشه. خب دانشمندم بوده دیگه، متوجه ناخالصی میشده با آزمایشایی که انجام میداده و خیلی راحت به خاطر مثلا یه مسقال ناخالصی توی یه سکه حکم اعدام طرفو میداده. چند تا خانمان رو بی سرپرست کرده اینجوری. بعدن مسیر تفکراتش به یه سمت دیگه میره و میره دنبال خرافات مثل اکسیر، کیمیا و چیزایی که اون موقع خیلی دنبالش بودن. کیمیا مثلا یه ماده‌ای بوده که میگفتن اگه بریزی رو هر چیزی تبدیل به طلا میشه. آخرای عمرش کاملا به زوال عقل میفته، دیگه هیچ کشف مهمی ازش در نمیاد. ولی خب همون 18 ماه دوران جوونیش واقعا برای عمر چند تا دانشمند کافیه. قوانین سه‌گانه نیوتن که معروفه، بر اساس اونا انواع و اقسام مهندسی‌ها شکل میگیره، سازه‌های مختلفی ساخته میشه. قانون اولش که حرکت یک نواخت رو توضیح میده که تا وقتی نیرو نباشه جسم سکون یا سرعت ثابتش رو حفظ میکنه. قانون دومش در مورد شتابه و اینکه وقتی نیرو وارد شد شتاب هم وارد میشه و کل علم مهندسی مکانیک بر این بنا شده. و قانون سومش که اصلا یکی از قوانین زندگیه، هر نیروی کنشی یه واکنشی داره در جهت مخالف و به همون اندازه. بسیاری از تکنولوژی‌های مدرن که ما هنوزم داریم ازشون استفاده میکنیم بر اساس قوانین نیوتن ساخته شدن. هرچند که اوایل قرن 20 از نظر علمی وارد یه مرحله جدیدی میشه، نه اینکه غلط از آب در بیاد. همچنان برای ابعاد و اندازه‌هایی که ما باهاشون سر و کار داریم مکانیک نیوتنی کاملا به کار میاد، ولی تعمیم پیدا میکنه به نسبیت و مکانیک کوانتومی. یه جمله معروفی از یه دانشمند بزرگی که میگه وقتی نسبیت میاد و پایه‌های مکانیک نیوتنی رو میلرزونه، انگار خدا علم رو از دست دیوها در آورده و داده دست فرشته‌ها. آدم میمونه تو کار طبیعت. یه سری آدمای نابغه، کسایی که اگه نبودن شاید مسیر علم، پیشرفت، تکنولوژی تا چند قرن عقب میافتاد، همچین اخلاقایی داشتن. ولی خب هیچ کس این چیزا رو یادش نمیمونه، بلکه اون خدمتی که این آدم به بشریت کرده رو همه یادشونه و دارن درسشو میخونن. ذهن بسیار پرسشگری داشته، توی پدیده‌های اطرافش عمیقاً غرق میشده. توی یکی از کتابای دوره دبیرستان تصویر نیوتن رو گذاشته بود که یه تخم مرغ دستش گرفته داره فکر میکنه و توی قابلمه‌ای که اون پایینه ساعت داره غل میخوره و میپزه. میخوام بگم قدرت ذهن توی زمینه‌هایی باعث میشه توی زمینه‌های دیگه آدما دچار یه سری اختلالات بشن. اگه احساس افسردگی، شیدایی و بدخلقی میکنین، اول از همه خودتون آروم کنین، بعد بگردین دنبال منشأش. ممکنه یه نبوغی در شما هم نهفته باشه. اگه به مطالب علمی به زبان ساده و همینطور زندگی دانشمندا علاقه‌مندین، حتما سابسکرایب رو بزنین، اون زنگوله بغلش رو هم بزنین تا ویدیوهای بعدی منو از دست ندین. نظرتون راجع به این جور ویدیوها هم حتما کامنت کنین برام، مخصوصا این ویدیو. اگه بازخورد خوبی از شما ببینم این معرفی‌ها رو ادامه میدم. لایک هم یادتون نره. دیسلایک نزنین ها، وگرنه قاطی میکنم ها. میخواد برم شکایت کنم ازت. آره